ایران از آن همه مردم و همه ملیت‌های ایران است. حقی که تاکنون از اکثریت آنان سلب شده است. ما ستم‌های ملی و بی‌عدالتی‌هایی را که بر آنان رفته است احساس می‌کنیم و به همین جهت فداکاری‌ها و زحماتی را که فرزندان این مرز و بوم به منظور برقراری عدالت و آزادی در ایران تحمل کرده اند پاس می‌داریم. ما بر این باوریم که مشروعیت سیاسی هر حاکمیتی همواره از اعمال اراده مردم سرچشمه می‌گیرد و در ایران کثیرالمله ضرورتاً از منشور اراده ملیت‌های مختلف و رعایت حقوق برابر آنان می‌گذرد. از آنجایی که بدون شرکت همه ملیت‌ها در اداره کشور، اداره امور داخلی مناطقی که در آن ساکنند و ایجاد فرصت‌های همسان برای آنان در این زمینه امکان دستیابی به آزادی‌های غصب شده، صلح و پیشرفت واقعی ناممکن است، ما برقراری حکومت فدرال بر اساس معیارهای ملی و جغرافیایی به عنوان تنها مکانیزم سیاسی قابل دوام را به منظور اعمال اراده سیاسی همه ملیت‌ها در چهارچوب ایرانی آزاد، دموکراتیک و متحد می‌دانیم. این بخشی بود از بیانیه کنگره ملیت‌های ایران فدرال. اما نشست سالانه کنگره ملیت‌های ایران فدرال روز 23 فروردین ماه در شهر لندن و با ارائه گزارش کنگره و بررسی آن و با حضور 12 حزب و سازمان وابسته به ملیت‌های ایران برگزار شد. برای بحث و بررسی در خصوص این نشست و در کل ضرورت کنگره ملیت‌های ایران فدرال امشب در برنامه صفحه دیگر در خدمت میهمانان گرامی برنامه جناب آقایان حمزه بایزیدی فعال سیاسی از حزب دموکرات کردستان ایران، آقای جمشید امیری فعال سیاسی از جنبش متحد بلوچستان ایران جمهوری خواهان و آقای رحیم بندویی فعال سیاسی از حزب مردم بلوچستان و هدایت سلطان زاده فعال سیاسی از جنبش فدرال دموکرات آذربایجان موضوع کنگره ملیت‌های ایران فدرال را مورد بحث و بررسی قرار خواهیم داد. ابتدا درود بر جناب علی، جناب آقای حمزه بایزیدی فعال سیاسی از حزب دموکرات کردستان ایران. با تشکر و سپاس و درود به بینندگان عزیز تیشک، همچنان که اشاره فرمودید طبق اساسنامه کنگره ملیت‌های ایران فدرال هر سال مجمع عمومی کنگره برگزار میشه و این هشتمین مجمع عمومی کنگره بود که با شرکت اکثریت اعضای کنگره برگزار گردید. در این رابطه هیئتی به سرپرستی آقای شاهو حسینی از حزب دموکرات کردستان ایران در این جلسه شرکت کردیم. بله. این جلسه دو روز متوالی پرکار و فعالی داشت که خیلی کوتاه برای اطلاع بینندگان عزیز من به چهار بخش آن به طور مختصر می‌پردازم و دیگر دوستان نیز میتونن روی اون بحث و گفتگویی داشته باشیم. بله. در روز اول رپورت یک ساله یا گزارش یک ساله هیئت اجرایی در رابطه با کمیته روابط بین الملل، تشکیلات، کمیته روابط با اپوزیسیون ایران، کمیته مالی، کمیته سایت و انتشارات و گزارش واحدهای کشوری از طرف مسئولین کمیته ها به جلسه به حضور جلسه خوانده شد و روی آن بحث و گفتگوی بسیار و فعالی نمودند. خب طبیعتا در یک سال کار از کار کمیته ها به نقاط ضعف و قوت کار کمیته ها پرداخته شد و دوستان و اعضای کنگره فعالانه در بحث ها شرکت کردند. بخش دوم در رابطه با سیاست های کلی کنگره ملیت های ایران فدرال و اهداف آن بود که
همون منشوری که در سال 2005 در ابتدای تأسیس کنگره روی آن تأکید و تصویب شده بود به گفتگو پرداخته شد و به هر حال این سیاست یعنی ادامه بر پایه‌های اصلی این سیاست و تأکید کردن بر ادامه آن نیز دوباره مورد نظر شرکت کنندگان واقع شد و تصویب گردید. بله. در بخش سوم بازنگری ساختاری کنگره بود و طرح‌های پیشنهادی برای دموکراتیزه کردن هرچه بیشتر ساختار آن و تصویب چند و تغییر چند ماده در این رابطه نیز یکی از کارهای جلسه بود. در بخش آخر نیز که روز دوم دو بحث بالا مورد بحث قرار گرفت، یکی انتخاب هیئت اجرایی برای کارهای کمیته های کاری آن و به هر حال جایی که مسئله که حائز اهمیت بود در این نشست اینکه امسال مورد توجه رسانه‌های خارجی قرار گرفت، از جمله گزارش‌ها و پوشش صدای فارسی امریکا، تلویزیون امریکا، تلویزیون العربیه، تلویزیون اخباریه و تلویزیون رها که خوشبختانه این پوشش‌ها تونست مسئله اجلاس مجمع عمومی رو به حضار بینندگان و مردم ایران برسونه و امیدوار هستیم که کنگره ملیت‌های ایران فدرال برای رسیدن به یک جامعه دموکراتیک و فدرال در ایران تلاش‌های خود رو بی‌وقفه در سطح داخلی و در سطح خارجی کشور مجدانه برای اون تلاش بکنند. بله. جناب آقای بندویی از طریق سکایپ با ما هستند. جناب آقای بندویی درود بر شما. درود بر شما و شنوندگان محترم شما، من در خدمت هستم. بله. جناب آقای بندویی، مدت حدود 8 سال از تأسیس کنگره ملیت‌های ایران فدرال می‌گذره و در روز 23 فروردین‌ماه نشست سالانه‌ای برگزار کردین برای در خصوص کارهای کنگره ملیت‌های ایران فدرال. در مدت این 8 سال کنگره ملیت‌های ایران فدرال چه نوع سیاستی را در پیش گرفته؟ مواضع این کنگره چی هست؟ و آیا اقداماتی در سطح بین‌المللی شده؟ و تا چه حدی با اپوزیسیون ایرانی توانسته ارتباط برقرار بکنه و در این راه و در این مسیر موفق باشه؟ بله، عرض کنم خدمتتون با توجه به صحبت‌هایی که دوست گرامیمون جناب بایزیدی داشتن، اون چی که من میتونم اضافه نمایم اینه که در طول این 8 سال بزرگترین دستاورد کنگره ملیت‌های ایران فدرال تثبیت صدای واحدی از مجموعه ملیت‌های تحت ستم ملی در ایران است. عرض کنم که ابتداعاً این تشکل به عنوان یک تشکلی که صدای واحدی از این جمع از مردمان ایران باشه توسط بسیاری از اپوزیسیون تمامیت‌خواه و یا اپوزیسیون مرکزگرا مورد بیمهری قرار گرفت، اما با گذشت زمان با توجه به اینکه تفکر غالب بر اپوزیسیون مرکزگرا این بود که اینهایی که مسئله فدرالیسم یا عدم تمرکز و تقسیم قدرت سیاسی در ایران رو بین ملیت‌ها و اقوام مختلف ساکن ایران می‌خواهند، این در واقع بهانه است برای تجزیه ایران و بر این باور بودند که این که اصلا بعضیا می‌گفتند که کلمه فدرالیسم در واقع خودش به مفهوم تجزیه ایران هست. اما در طول این مدت با توجه به صبوری و شکیبایی همکاران محترمون در کنگره ملیت‌های ایران فدرال و با پیشبرد سیاست بسیار درست متعلق به مردمان گوناگون در ایران که همان مسئله تقسیم قدرت سیاسی برای داشتن ایرانی با ثبات، ایرانی آزاد و ایرانی آباد ضرورت و یک لزوم زمانی است،
این به مرور زمان رسیده به جایی که الان مسئله فدرالیسم و اون تبوی فدرالیسم در میان اپوزیسیون ایران شکسته شده و آغاز گفتگوهایی در سطح اپوزیسیون غیر ملیت ها باید خدمتون عرض کنم شکل گرفته و در این روند در حال حرکت هست، در حال ادامه است و ما امیدوار هستیم که با گفتگوی بیشتر و با تفاهم بیشتر و با شناخت بیشتر از همدیگه و با اعتماد بیشتر به همدیگه بتونیم در جهت تشکیل جبهه گسترده که در آن اکثریت مردمان ایران و اکثریت تشکل‌های سیاسی اپوزیسیون ایران شرکت داشته باشند موفق بشیم. و از سوی دیگر روز به روز مسئله همبسته بودن میان همدردان به عنوان یک ضرورت و یک واقعیت بیشتر لمس شده و به همین دلیل هم در آغاز امر که کنگره ملیت‌های ایران فدرال با 7 تشکل سیاسی بنیاد نهاده شد ما در سال 2010 به 18 تا تشکل سیاسی رسیدیم. حالا بگذاریم از اینکه اخیراً با توجه به اینکه تعدادی از تشکل‌های سیاسی متعلق به ملیت‌های ایران که عضو کنگره ملیت‌های ایران فدرال بودند به ضرورت هرچی هم بسته‌تر شدن بین خودشون رسیده بودند و به هر حال هر چند تشکلی اقدام به ائتلاف با همدیگه کردند خب طبیعی است که تعداد تشکلات در این نشست کاهش یافت و به طور نمونه باید عرض کنم این رو و به عنوان یک تبریک هم خدمت ملت ترکمن ساکن ایران، خلق ترکمن ساکن ایران، ملیت ساکن ایران، هر چی که بخوایم اسمش رو بیاریم تبریک عرض بکنم که 3 تا از تشکلات آنها با هم دیگه ادغام شدند و یک تشکل رو به وجود آوردن که این خود نشانی از این دارد که ما هرچی بیشتر از پراکندگی بکاهیم در واقع به قدرت همبستگی خودمون افزودیم و جمعمون مقتدرتر خواهد بود و به هر حال با ائتلاف‌های وسیع‌تر و گسترده‌تر در سطح ایران میتونیم یک جبهه گسترده‌تر و قوی‌تر رو بنا بنهاییم. بله. جناب آقای بایزیدی، به عنوان آخرین سوال از جناب علی. بله. واقعا چه چیز مشترکی ما بین شما ملیت‌های مختلف ایرانی هم از آذری‌ها، کردها، ترک‌ها، عرب‌ها، ترکمن‌ها، بلوچ‌ها واقعا چه چیز مشترکی شما را دور هم جمع کرده و چرا با اپوزیسیون دیگر ایرانی نتونستین یه همچین تشکلی در واقع بنیان بگذاریم و یه همچین تشکلی در واقع به وجود بیاوریم؟ همچنان که دوستمون آقای بندوی اشاره به بعضی مطالب نمودن، البته نقاط مشترکی وجود داره. این نقاط مشترک در اثر سالهای طولانی ظلم و تبعیضی که بر ملیت‌های ایران در طول تاریخ مخصوصا در 80-90 سال گذشته شده موجب این گردیده که اینها همدردان مشترکی هستند که میتونن سازمانهای سیاسی، گروهها و تجمعهای اونها بتونن به یک مخرج مشترکی برسن. تولید و تأسیس همین کنگره ملیت‌های ایران فدرال در واقع همین درد مشترک است که توانسته از روی یک برنامه سیاسی منسجم بتونن در طی 8 سال گذشته با هم دیگه همکاری بکنن. این یکی از دلایل بسیار مؤثری است که ما فعلا می‌بینیم. البته در گذشته جنبش‌های پراکنده‌ای که در نقاط مختلف ملیت‌های ایران داشتیم به علت آگاه نبودن از وضع یکدیگر و نبود یک اتحاد مشترک باعث شکست یا تأخیر اونها در پیروزی شده است. من فکر می‌کنم که چون این اقدامی میتونه در آینده ایران بسیار مؤثر باشه که بتونیم یک جامعه دموکرات فدرال به سکولار داشته باشیم. بله. این بحث بله. کنگره ملیت‌های ایران فدرال رو نباید فراموش کرد که ملت فارس نیز یا ملیت فارس نیز جزئی از همین ملیت‌های ایران است که سیاست‌های کنگره همواره در سیاست کلیش و حتی در
برنامه خودش اینو گنجونده که سازمان های سراسری یا سازمان هایی که متعلق به ملیت فارس هستند، کنگره در هر حالتی می تواند با آنها همکاری ائتلاف داشته باشد. در 8 سال گذشته همچنان که آقای بندویی اشاره کردن، کنگره دستاوردهایی در این زمینه داشته، ولی تا کنون مذاکراتی که با اپوزیسیون سراسری که کنگره در طی چند سال اخیر انجام داده هنوز به یک نتیجه واحدی نرسیده ایم، ولی ترس فدرالیزم از فدرالیزم که از دیدگاه اونا به معنای تجزیه در واقع الان بیرنگ شده است. ما میدونیم کشورهایی که در جامعه فدرال دارن نه تنها باعث تجزیه نشده، بلکه باعث تقویت و تقویت همه جانبه در همه زمینه‌های اجتماعی شده است. لذا کنگره ملیت‌های ایران فدرال بار دیگر از تمام سازمان‌های سراسری ایران می‌خواهیم که در رابطه با کنگره ملیت‌های ایران با نگاهی با سر نگاه بکنن. ما دست دوستی رو برای همه اونها دراز میکنیم و امیدواریم که کنگره ملیت ها در آینده ایران به یک آلترناتیو مؤثری تبدیل بشه. بله، بفرمایید. خیلی متشکر جناب آقای حمزه بایزیدی، فعال سیاسی از حزب دموکرات کردستان ایران. شب خوشی را برای شما آرزو مندم. سپاس. جناب آقای بندویی، بدون شک کنگره ملیت‌های ایران فدرال دارای نقاط مثبتی هست که تعدادی از ملیت‌های مختلف رو به دور خودش جمع کرده در واقع. اما فکر می‌کنین نقاط منفی کنگره ملیت‌های ایران فدرال چی هست که مثلا ملیتی مثل فارس در کنگره ملیت‌های ایران فدرال به عنوان اپوزیسیون یا به عنوان گروه، به عنوان حزب وجود نداره؟ بله، عرض کنم خدمتون، اگر بخوایم به عنوان یک ساید یا یک نکته منفی نگاه بکنیم در کنگره ملیت‌های ایران فدرال، شاید این باشه که نکته منفی نه از دید ما، نه از نگاه ما، از نگاه نمایندگان سیاسی که به هر حال به شکلی نمایندگی ملت فارس، خلق فارس و مردمان فارس رو دارند. حالا تحت هر عنوانی این بخواد به عنوان تشکلات سرتاسری خوانده بشن یا بخواد به عنوان هر تشکل دیگه خوانده بشن، اینه که ما شاید طرح عدم تمرکز به شکل فدرالیزم ملی جغرافیایی رو مطرح کردیم. به این دلیل که ما باور داریم که ملیت‌های ساکن ایران، اصلا اجازه بدید به این شکل عرض کنم، ما باور داریم که در اون مقطع از تاریخ کشورسازی یا دولت و ملت سازی که در ایران پروسه دولت ملت شکل می‌گرفت، این دولت ملت با مجموعه ای از مردمان گوناگون شکل گرفت. یعنی اینکه بخشی از مردمان فارس زبان و بخشی از مردمانی که به هر حال جزء ملت بلوچ هستند، ملت کرد، بخشاشون در ورای مرزهای کنونی ایران قرار دارند، شکل گرفت و ما اعتقاد داریم که این دولت ملت یک کشور کثیرالمله است، یک ملت یک دست نیست. و با توجه به کثیرالمله خوندن ایران که در واقعیت هست، این یک نکته بود که در واقع فراری میداد بخشی از اون اپوزیسیونی رو که با اینکه خود را دموکرات میخوانند اما از واقعیت‌های تاریخی حالا خودشون رو به یک شکلی به بیخبری میزنند، که بر این باورند که خیر، ایران یک کشور کثیرالمله نیست، بلکه یک کشوری است که فقط یک ملت دارد و بر مبنای همین باور یک زبان و یک فرهنگ را هم پیش کشیدند. که یعنی شما بر این باور هستین که ایران متشکل از یک ملت نیست و ملتی به اسم ملت ایران وجود نداره؟ دقیقاً، در به شکل مفهوم سیاسی شاید بخوایم به این مسئله برسیم که به هر حال الان ایران ثبت شده در یا عضو سازمان ملل هست به عنوان یک کشور، در نتیجه مجموعه مردمان اون رو هم شاید نیشن یا ملت بگن به شکل سیاسی، اما به شکل آکادمیک
کسی رو یک ملت میگن که دارای به حال یک ویژگی خاص خودش باشه، هویت خاص خود یگانه ای داشته باشه، حالا که مردمان ساکن ایران دارای هویت یگانه تاریخی نیستند. هر کدوم تاریخ متفاوتی دارند، ویژگی های تاریخی متفاوتی رو در طول زمان کسب کردند. به طور مثال ملت بلوچ رو در نظر بگیریم به عنوان مجموعه مردمانی که به حال دارای یک زبان، یک فرهنگ و یک سرزمین تاریخی بودند، حالان که بنا به شرایطی که اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20 به حال آفریننده جنگ‌های جهانی اول و دوم بود و شرایطی رو که کشورت اون جهان استعمار اون زمان وجود آورده بود، تقسیم به سه قسمت شد. بخشیش در پاکستان موند، بخشیش در ایران و یک بخشیش هم در افغانستان موند. خب حالا این شانس یا این فرصت برای مردمان بلوچی که داره ویژگی های خاص خودشون بودن به وجود نیامد که بتونن دولت خودشون رو تشکیل بدن. در این صورت اگر فقط در اونجا تشکیل میشد ملت دولت بود در واقع، چرا که اون ملت دولت تشکیل داده. حالا که در درون ایران برعکس، درست مجموعه یا پاره ای از این ملت های دور و اطراف در واقع یک دولت مرکزی این دولت ملت رو تشکیل داد و به هر حال به ثبت سازمان ملل رسید. به همین دلیل ما معتقد هستیم که ایران یک کشور کثیرالمله است و تا زمانی که حقوق برابری برای این مردمانی که متعلق به این هویت ها هستند در نظر گرفته نشه و در عمل پیاده نشه، مردمان این ملیت ها یا ملت ها برای دستیابی به حقوق برابرشون دست از مبارزه بر نخواهند داشت و این مبارزه و این تلاش و این چالش و این تنش یک نوع بی‌ثباتی رو در کشوری که هم‌اکنون ما به نام ایران داریم وجود خواهد آورد. اصلا در نظر بگیریم از زمانی که کشور کثیرالمله ایران تحت یک دولت مرکزی و تحت سیاست‌های برحال به عنوان یک ملت، یک زبان، یک فرهنگ و با سیاست‌های اسیمیل کردن و یا همانند سازی اجباری به منصه ظهور رسید، تا همکنون شاهد بوده ایم و هستیم و خواهیم بود که همیشه تلاش بوده است توسط مردمانی که احساس می کردند بر اونها تبعیض روا میشه، بر اونها اون حقوقی رو که به شکل تاریخی یا به طور تاریخی صاحب شدند اون حقوق ازشون باز پس گرفته شده و در عمل محروم ماندند از حقوق انسانی و دموکراتیک خودشون. ادامه دادند به این مبارزه و به این تلاش و این ادامه خواهد داشت. بنابراین به همین دلیل ما معتقد هستیم که این کشور کثیرالمله که متشکل از مردمان گوناگون با ویژگی های گوناگون هست، زمانی میتونه یک کشور آزادی باشه که در اون برابری بتونه حکم فرما بشه، حقوق دموکراتیک انسان ها رعایت بشه و این غیر ممکن است مگر اینکه حقوق دموکراتیک انسان ها به شکل حقوق شهروندی رعایت بشه در درون این جامعه، حقوق جمعی مردمانی که دارای ویژگی های تاریخی خاص خودشون، هویت های تاریخی خاص خودشون هستند هم باید رعایت بشه و حقوق برابر در ارتباط با مسئله جنسیت زن و مرد برابر بشه و هم رعایت بشه و همچنین حقوق مذهبی انسان ها. یعنی در واقع ما معتقد هستیم که بازم یک ایران باثبات نخواهیم داشت مگر اینکه دستگاه دین از دستگاه دولت جدا باشه و اینها تجربه هایی است که بشر با پرداخت خون های بسیار زیاد به این نتیجه رسیده. زمانی یک دین و یک ایدئولوژی محترم خواهد بود که اون دین و ایدئولوژی و دین های دیگران رو هم با حقوق برابر رعایت کنه و در همه ادیان هم بخوایم نگاه بکنیم این به عنوان یک اصل هست که همه ادیان باید با حقوق برابر محترم شمرده شود، اما متاسفانه در ایران این رو نداریم. بنابراین این یک ضرورت اجباری است برای داشتن ایرانی آزاد و آباد و مردمان دارای یک زندگی مرفه و خوشحال باشند. لازم است که حقوق سیاسی، حقوق اقتصادی و حقوق مدنی تک تک انسان‌های ساکن ایران رعایت بشه. بله، خیلی متشکر جناب آقای رحیم بندویی، فعال سیاسی از حزب مردم بلوچستان. شب خوشی را برای شما آرزو مندم. منم متشکرم، تشکر میکنم و خدا نگهدارت. خیلی متشکر. جناب آقای هدایت سلطانزاده، فعال سیاسی از جنبش فدرال دموکرات آذربایجان، درود بر شما. درود بر شما.
سلام عرض می‌کنم خدمت شما و شنوندگان. بله جناب آقای سلطانزاده، در نشست سالانه کنگره ملیت‌های ایران فدرال که در لندن برگزار شد، در نهایت بله. به چه نتیجه و به چه انجامی رسیدید در کل، و با توجه به شرایط منطقه، به وضعیت منطقه، آیا صحبت شد در خصوص شرایط منطقه و آینده این ملیت‌هایی که در واقع دور هم جمع شدن در کنگره ملیت‌های ایران فدرال، آیا بحث شد؟ والا حقیقتش اینه که درباره وضعیت آتی فرصت بحث زیاد وجود نداشت. بحثا بر حول مسائل تقریبا نوع دیگری بود. ولی مسئله آینده اون ملیت‌هایی که دور هم جمع شدن از مسئله خود ملیت‌هایی که در ایران وجود دارن از هم دیگه جدا نیست به نظر من. به نظر من آن چیزی که این جریانی به نام کنگره فدرال ملیت‌های ایران، مسئله اینه که این از جنبش عمومی دموکراسی خواهی جدا نیست، برای اینکه خود ایده ملت بر حق مردم استواره. یعنی خود ایده ملت زمانی به وجود اومده که مفهوم داشتن حق ملی و حق شهروندی مطرح شده است. بنابراین به نظر من اینو در یک چهارچوب عمومی باید در نظر گرفت، یعنی تلاش برای حقوق دموکراتیک عمومی ملیت ها از تلاش برای دموکراسی جدا نیست. به نظر من اونو در چهارچوب، در همون چهارچوب باید دید. بله. این که ما در اونجا جمع شده ایم یک انعکاسیست در واقع از اون چیزی که در واقعیت جامعه ایران میگذره. در ایران ملیت‌های متفاوتی وجود دارن، در زیر چتر سیاسی یک دولت واحدی دارن زندگی میکنن که میشه گفت که از حقوق خود برخوردار نیستند. در نتیجه این برای رسیدن به حقوق خود ناچارن که تلاش بکنن برای اینکه بتونن به حقوق دموکراتیک خودشون دسترسی داشته باشن. این شامل حقوق جمعی ملیت ها هست، حقوق مذهبی مردم هست، حقوق فرهنگیشون هست. یک تلاش مرکبی است در ابعاد متفاوت، ولی از آنجایی که هر تلاش دموکراتیک با یک جریان ضد دموکراتیک در حکومت موجود در ایران مواجه میشه و هیچ ملیتی به تنهایی حتی بخواهد به حق دموکراتیک خودش دسترسی پیدا بکنه، به تنهایی نمیتونه. این ذاتاً همبستگی با دیگر ملیت ها را ایجاب میکند. نه تنها همبستگی با ملیت های دیگر را ایجاب میکند، بلکه همبستگی با جنبش های دموکراتیک را هم ایجاب میکند به نظر یعنی به نظر جناب عالی، چنان که برخی ها بر این اعتقادن که فدرالیسم به معنای نوعی تجزیه ایران هست، جناب عالی برخلاف این در واقع نظر دارین؟ فدرالیسم به معنی نه تجزیه کشور نیست. فدرالیسم یک ابزار سیاسی است و در شرایط موجود ایران و در بسیاری از کشورهایی که ترکیب مرکبی دارن، یعنی ملیت‌های مختلف و یا اقوام مختلف هم در اون زندگی میکنن، فدرالیسم شکل معقولی برای پاسخگویی به این مسئله است، برای توزیع منطقه‌ای قدرت، برای جلوگیری از تمرکز قدرت در دست قدرت مرکزی. به نظر من این خطاست اینجوری که اینو به عنوان تجزیه تلقی بکنن. تجزیه زمانی اتفاق میفته که حکومت مرکزی با سرکوب مداوم میل گریز از مرکز را دامن بزنه. من به نظر من این دیدن وارونه است که مخالفین حقوق دموکراتیک خلقها در ایران به این مسئله به این شیوه نگاه میکنن و به سعی میکنن به این ایده دامن بزنن. این نگرش غیر دموکراتیک است نسبت به مسئله. بله. نوع فدرالیزمی که شما در ایران آینده خواهان اون هستین، چه نوع فدرالیزمی هست؟ آیا کپی برداری از فدرالیزمی که در
پاکستان هست، در آلمان، در کشورهای مختلف، در کانادا هست، آیا برای ایران جوابگو خواهد بود؟ به نظر من ببینید، فدرالیسم در تاریخ جهان تجربه خاص خودشو داره. کپی برداری از یک کشور معینی این روش مناسبی نیست. هر کشوری ویژگی های خاص خودشو داره، ولی در این حال یک عنصر مشترکی در اونها وجود داره. می توانند تجربه اونها استفاده کرد و با توجه به شرایط ایران اونو پیش برد. شما مثلا به تجربه کشورهای مختلف نگاه کنید، الگوی واحدی از فدرالیسم ندارند. بلژیک شکل خاص خودشو داره، آلمان شکل خودشو داره، به خاطر اینکه آلمان زبان واحد داره میشه گفت که ملت واحدیه. فدرالیسم اون اساسا بر اساس یک سلسله چیزای تقسیمات و جغرافیاییه و اینم دلایل تاریخی خودشو داره، به خاطر اینکه آلمان یک کشوری بوده که شاهزاده نشین بوده، کشوری بود که مرکب از شاهزاده های متعدد بوده. حالا که بلژیک اونجوری نبوده، بلژیک امروز هم یک حکومت سلطنتی داره ولی سیستم سیاسیش بعداً به شکل فدراتیو در اومد و با شمال یک شکل خاص خودش داره، جنوب متفاوت از اونه و خود بروکسل مثلا به عنوان پایتخت متفاوته. تجربه کانادا باز هم متفاوته، ولی هر شکلی که بخواد در ایران پیاده بشه، جوهر مسئله به نظرم این است که به مسئله ملی در ایران و تنوع قومی و فرهنگی در ایران باید بتونه پاسخ بده. یعنی هر گونه حق شهروندی، هر گونه شکل به اصطلاح نظام فدراتیو باید بتونه تلاشی برای پاسخگویی مثبت و دموکراتیک به مسئله ملیت ها در ایران باشد. در اون صورت ایران کشوری خواهد بود Nation of Nations، ملت ملت ها در اون صورت، اون چیزی که مثلا خود سوئیسی ها میگن. تا اون زمان به نظر من خب به هر حال راه درازی هست، باید تلاش کرد، ولی فدرالیسم معادل تجزیه نیست. اینو کسانی میگن که به هر حال مخالفین حقوق دموکراتیک خلق ها در ایران هستن. بله جناب آقای سلطانزاده، برخی ها بر این باورند که تشکیلات سراسری یا اپوزیسیون به نوعی سراسری در ایران به نوعی سد راه تشکیلات و احزاب و اپوزیسیون وابسته به ملیت های مختلف در ایران هستند. از نظر جناب عالی این موضوع تا چه حدی در واقع درست است که آیا واقعا اپوزیسیون سراسری سد راهی است بر و مانعی است بر سر راه ملیت‌های مختلف ایرانی؟ به نظر من نمیشه الگوی واحدی برای اونها در نظر گرفت. در خیلی از سازمان‌های سیاسی به ویژه چپ، نه همشون البته، این گرایش از قدیم و ندیم وجود داشته که حقوق ملیت‌ها را به رسمیت بشناسند. ما دیدیم که در آغاز انقلاب هم خیلی از سازمان‌های سیاسی به کمک جنبش در کردستان، در ترکمن صحرا و جاهای دیگر آمدن، ولی خب سازمان‌های وجود دارن که ذاتاً مخالف این هستند. طبیعی است که یک حزب پانیرانس نمیتونه، یک حزبی که بر اندیشه سومکایی استواره، حتی سرتاسری هم باشه، ماهیتاً ضد چنین گرایشیه. ولی اینو به نظرم نمیشه در مورد همه سازمان‌ها تعمیم داد. اینها تفاوت‌های زیادی با هم دیگر دارن. به طور کلی اگر کلاس بندی عمومی داشته باشیم، در کلیت خودش، نه همشون عرض کردم، سازمان های چپ بالاخره در طرف استیفای حقوق ملیت ها هستند، حالا با شدت و ضعف های، یکی با علنی میگه، یکی با یه مقدار ترس و لرز میگه، یکی به رسمیت میشناسه، و هر حال اینا فرق میکنن. همه اینها رو در یه مقوله واحدی نمیشه تراز بندی کرد، گفت که همه اینا مخالفن، بعضی هاشون مزاحمن، بعضی هاشون نه. بله خیلی متشکر جناب آقای سلطانزاده. در پایان اگه صحبتی دارین بفرمایید. خیلی ممنون و متشکرم از تماس شما و باز خیلی ممنون. بله خیلی متشکر از جناب علی. در نشست سالانه کنگره ملیت‌های ایران فدرال که با حضور 12 حزب و سازمان وابسته به ملیت‌های ایران در شهر لندن برگزار شد،
در این نشست کمیته های ارتباطات با اپوزیسیون ایران، ارتباطات بین المللی، مالی و انتشارات گزارش فعالیت های سالانه خود را به اعضای کنگره ارائه دادند. در بخشی دیگر از این نشست، وضعیت کنونی ملیت های ایران و شرایط منطقه مورد بحث و بررسی قرار گرفت. در پایان این نشست، هیئت اجرایی جدید برای 2 سال آینده انتخاب و همچنین تصمیماتی در رابطه با سیاست و فعالیت کنگره در طی 2 سال آینده اتخاذ شد. در نشست سالانه کنگره ملیت های ایران فدرال که 23 و 24 فروردین ماه در لندن برگزار شد، نمایندگان شماری از احزاب و سازمان ها حضور داشتند که عبارت بودند از حزب دموکرات کردستان ایران، حزب مردم بلوچستان، حزب کومله کردستان ایران، جنبش فدرال دموکرات آذربایجان، پارته آزادی کردستان، جبهه متحد بلوچستان ایران جمهوری خواهان، حزب اتحاد بختیاری و لرستان، حزب تضامن دموکراتیک اهواز عربستان، سازمان دفاع حقوق ملی مردم ترکمن، سازمان مردم کرمانج، کانون فرهنگی و سیاسی آذربایجان و کانون فرهنگی و سیاسی مردم ترکمن. جناب آقای جمشید امیری رو خط تلفن با ما هستند. درود بر شما جناب آقای امیری. درود بر شما و بینندگان گرامی تلویزیون تشک. خیلی متشکر. جناب آقای امیری، این نشست سالانه کنگره ملیت‌های ایران فدرال به چه نوعی برگزار شد و ضرورت کنگره ملیت‌های ایران فدرال به نظر جناب عالی در چی هست؟ البته من این عرض کنم، این یه مجمومی سالانه کنگره ملیت های ایران فدرال بود. در 2 روز در لندن خیلی با به اصطلاح خوب برگزار شد. همه احزاب اول یه گزارشی از وضعیت ایران و وضعیت ملیت ها در ایران تهیه کرده بودند که به نکته های بسیار مثبت آن پرداختیم و نکاتی را که تا به حال نتونسته بودیم بیشتر به نتایج برسیم بررسی شد در این مجمع عمومی و تمام احزاب متفق نظر بر این شدند در رابطه با اتحاد خود برای حقوق ملیت ها و همچنین برای کل پیشبرد امور سیاسی در ایران بیشتر سهم بگیریم و خودمون را منسجم تر بکنیم. و ضرورتش همونطور خودتون میدونید، کنگره ملیت های ایران فدرال در کل جغرافی های ایران که ملیت های ایران باشند تنها کنگره‌ای هست یا حزب یا کنگره‌ای هست که تونسته 14 تا حزب بزرگ و در ایران مال ملیت ها را دور هم جمع بکنه و این اتحاد روز در روز قوی تر میشه و این یعنی به این نتیجه رسیدیم که بدون اتحاد ملیت ها حقوق ملیت های ایران یه چیز نشدنی هست. به این دلیل که این اتحاد وسعت بیشتری به احزاب و دلگرمی بیشتری به ملیت های ایران داده که به خودشون برسن. بله جناب آقای امیری، برخی ها در این خصوص صحبت میکنن که فدرالیزمی که شما خواهان آن هستین به نوعی در آینده به تضییع ایران منجر خواهد شد و به همین دلیل برخی از اپوزیسیون ایرانی اعم از ملیت فارس در کنگره شما موجود نیست و وجود نداره. شما علاوه بر بحثایی که شد، نقاط ضعف و نقاط مثبت کنگره ملیت های ایران فدرال رو در چی میبینید و چه موارد مشترکی هست ما بین شما ملیت ها که با ملیت فارس مشترک نیست و شما را دور هم جمع کرده؟ آره. البته من این عرض کنم در اینجا خودتون میدونید در طول تاریخ اگه بیایم بررسی بکنیم، به نظر من روشنفکران و خبرگان و اونهایی که واقعا دموکرات هستن در کل ایران اگر به این نتیجه برسن دلیل این که نتونستن تا به حال ملیت های ایران در این نقشی داشته باشن چی باشه، خب مسلما به این نتیجه میرسیم که اینها در حقوق اولیه خود هیچ سهمی نداشتن. به نظر من اگر اسمشو فدرالیسم هم نگذاریم و حقیقتا بیایم به این نتیجه برسیم به چطور میتونیم ملیت ها رو در
حقوق برابر با حکومت مرکزی در ایران شریک بکنیم، خب نتیجهش خانه‌ها فدرالیسم خواهد بود. در این مجموعه تاکید شد آنچه را که ما می‌خواهیم و در آینده در چارچوب ایران خواهد بود و فقط به خاطر حقوق ملیت‌ها است. اگر نیروهایی که در مرکز هستند و تا در طول تاریخ قدرت را در اختیار داشتند، اگر نیروهای ملی را در سرنوشت خودشون در حکومت با هم برابر بدونند و شریک بکنند، دیگر مشکلی به این شکل نخواهد بود. اینه که در این نکته تاکید شد که ما از این به بعد با نیروهایی که دموکراتیک هستند و حقوق ملیت‌ها رو میپذیرند و ما را به عنوان یک هموطن ایرانی قبول دارند، اینه که ما بعد از اونها دعوت بکنیم، اونها هم از این موضع تجزیه طلبی که خاص بعضی از ایرانی‌ها که حقیقتاً دوست ندارن ما ملیت‌ها در قدرت در حکومت شریک باشیم، اینو مطرح خواهند کرد. ولی اون چیزی رو که کنگره مد نظر داره اصلاً چیزی به اسم تجزیه طلبی در بین ما نیست و اون چیزی رو که ما می‌خواهیم در اصل منسجم کردن و پابرجا شدن ایران هست. خب حق تعیین سرنوشت که بعضی از حرف این حق طبیعی ملیت هاست که در امور داخلی خودشون، در امور سرنوشت داخلی خودشون دست خودشون باشه، این به نظر ما حق ما هست. و چیزی که در اینجا مطرح شد، ما باید از نیروهای دموکراتیکی که در ملیت فارس در بین ما نیستند و احزابی که حتی در بین ما نیستند و حقوق ما را قبول دارند، ما از اونها باید دعوت بکنیم، دیالوگ و گفتگو باید در بین اونها بیشتر باشه. در اینجا تاکید شد که کنگره ضمن اونهایی که با ما یعنی 100% همعقیده نیستند ولی در یه حدودی با ما همگام هستند، با اونها یک جبهه وسیع دموکراتیک بیشتری تشکیل بدیم، با اونها بیشتر همکاری بکنیم در رابطه با جنبش‌هایی که میشه برای سرنگونی هر چی باشه، باید یک اتحاد عملی بیشتری داشته باشیم. ولی این بعضی موقع مشروط خواهد بود بر اینکه خب اونها هم در مقابل باید حقوق ما را قبول داشته باشند و یک تضمینی برای حقوق ملیت ها باشه که به نظر ما همون فدرالیسم بهترین راهش هست. بله، بدون شک کنگره ملیت های ایران فدرال در سطح جهانی و در سطح بین المللی نیز فعال هست. در خصوص مسائل بین المللی کنگره در واقع چطور عمل میکنه؟ مثلا اگر حمله نظامی به ایران بشه، عملکرد کنگره چطور خواهد بود؟ در خصوص برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی عملکرد کنگره چه خواهد بود؟ در خصوص مسئله‌ای که بدون شک هستند کسانی که از همه ملیت‌ها که خواهان تجزیه هم هستند، یعنی ملیت هایی هستند که خواهان تجزیه ایران هستند و خودشون به عنوان ملت کرد میخوان یک سرزمین داشته باشند، به عنوان ملت آذری، ملت ترکمن، ملت عرب و ملت بلوچ میخوان برای خودشون یک سرزمینی داشته باشند. دقیقا نظر کنگره ملیت های ایران فدرال در این خصوص چی هست و در خصوص بین المللی کلن آیا کنگره ملیت های ایران فدرال در احتمالات یک حمله نظامی به ایران آیا مانند برخی از اپوزیسیون که میگن پشت جمهوری اسلامی خواهند ایستاد عمل خواهد کرد یا در غیر این خواهد بود؟ به نظر من اینجوری باید بگیم، تا به حال اون چیزی رو که ما خواستیم و خواهانش بودیم این هست که ما متکی بر خود مردم ایران هستیم. اگر که نیروهای از ملیت‌ها گرفته تا نیروهای مرکز اگر واقعا دموکراتیک هستن به حقوق پذیرا باشن، باید متحد باشن. خب رژیم است، ولی میدونیم ما الان با یه رژیم سرکار داریم که به هیچ چیزی ما رحم نمی کنیم. ما روز در روز برای من بلوچ از این که بیام آویزان بشم بدار فرق نمی کنه. ما که تحت ستم هستیم، حالا این چه از طرف جمهوری اسلامی باشه یا از طرف چی، ولی خب اگر یکی باشه که بر مبنای مشهور سازمان ملل و حقوق بشر باشه، خب به نظر من هر جریان دموکراتیک باشه پذیرای این هست. یعنی اگر خب یک کشور خارجی یا حتی بیاد بالفعل آمریکا حمله بکنه، خانخواه از ما سوالی نخواهد کرد. ولی آن چیزی که برای ما مهم هست، ما باید برای
حقوق آینده خودمون آماده باشیم، یعنی آماده پذیرش آماده باشیم در شرایطی که اگر حمله بشه ما باید با سایر نیروهای دموکرات در رابطه با حقوق خودمون آمادگی داشته باشیم، یعنی سازماندهی حسابی رو داشته باشیم. ولی تا جایی که من سراغ دارم ما تاکید کردیم تا حتی در اساسه اون ما خواستار حمله هیچ حمله ای که برای اون سازمان ملل و حقوق بشر باشه ما اونو قبول داریم، ولی یک حمله غیر از حقوق بشر اینا باشه ما خواستارش نشدیم و نخواهیم شد. و از اینکه سازمان های تضییع طلب هستند، چون از اون نظر که ما دموکراتیک هستیم و حق اونها هست که اگر چیز باشند، ولی تا به حال کنگره وارد هیچ گونه تضمین و قراردادی بین سازمان‌های تضییع طلب یا استقلال طلب نشده که با اینا وارد شه. ما هرچی رو گفتیم تا به حال در چارچوب ایران هست و مخالفت با اون صلح نمیبرن که ما دموکراتیم. و به نظر من این درست هم نیست که یکی اگر بگه که من استقلال طلبم ما با اون به مبارزه پردازیم، ولی اتحاد عمل سیاسی با اون در شرایط فعلی نداریم. بله، خیلی متشکر. سخن پایانی جناب علی. جناب آقای امین خیلی ممنون، لطف کردی، تشکر. خیلی متشکر، شب خوشی داشته باشید. خواهش میکنم. در پایان اصول مشترک برنامه کار کنگره ملیت‌های ایران فدرال هست که در واقع در 8 بند خلاصه شده است که بند اول بس میکنه در خصوص اینکه جمهوری اسلامی حکومتی است توتالیتر و ضد آزادی و حقوق مردم ایران، لذا سرنگونی آن شرط اولیه استقرار یک حکومت فدرال و دموکراتیک در ایران است. کنگره ملیت‌های ایران فدرال ضمن اعتقاد راسخ به اراده ملت‌ها در حق تعیین سرنوشت خیش بر مبنای اعلامیه جهانی حقوق بشر و میثاق‌های بین‌المللی خواهان حکومتی فدرال در ایران بر اساس معیارهای ملی جغرافیایی در چارچوب ایران است. کنگره ملیت‌های ایران فدرال خواهان جدایی کامل دین از دولت، لغو هر گونه تبعیض جنسی و تأمین برابری حقوق زنان با مردان در تمام عرصه‌های سیاسی، اجتماعی و اقتصادی است. کنگره ملیت‌های ایران فدرال تأمین آزادی عقیده و بیان، تشکل‌های سیاسی و اجتماعی و تضمین برابری قانونی همه شهروندان در استفاده قانونی از آنها را خواهان است و خواهان است که تأمین عدالت اجتماعی و اقتصادی و بهبود کیفیت زندگی همه شهروندان برقرار شود. کنگره ملیت‌های ایران فدرال خواهان برقراری رابطه صلح‌آمیز با همه کشورها بر اساس احترام متقابل، احترام به میثاق‌های بین‌المللی و حل مناقشات با استفاده از شیوه‌های مسالمت‌آمیز و قوانین جهانی است. کنگره ملیت‌های ایران فدرال مبارزه با تروریسم و سلاح‌های کشتار جمعی در منطقه و همکاری بین‌المللی علیه آن و دفاع از حل صلح‌آمیز مناقشات منطقی و بین المللی را در کارهای خود گنجانده است. بینندگان تلویزیون تیشک، این بود برنامه امشب صفحه دیگر در خصوص کنگره ملیت‌های ایران فدرال و نشستی که در روز 23 فروردین در شهر لندن که نشست سالانه کنگره ملیت‌های ایران فدرال بود برگزار شد. در واقع بحثی بود در این خصوص. تا برنامه دیگر، همه شما را به خدا می‌سپارم.